سلام دوباره. خاطرتون باشه در قسمت قبل راجع به راهکارهای عملی برخورد با افرادی که به طور آشکار پرخاشگری میکنن و تهاجمی برخورد میکنن پرداختیم. این قسمت میریم سراغ کسانی که به طور منفعل و غیر مستقیم برخورد تهاجمی دارن. Dealing with indirect hostility، در واقع برخورد با رفتار تهاجمی غیر مستقیم. Dealing with somebody who is angry, upset or disappointed but unwilling or unable to be direct and honest about it is usually confusing and often infuriating. برخورد با آدمهایی که عصبانی هستند یا مایوس هستند و مایل نیستند که مستقیم و به طور صادقانه راجبش حرف بزنن معمولاً بسیار گیج کننده و آزاردهنده است. Most of the time, it's unclear why they choose to behave in this way. Their motives and intentions are hidden. If you confront a person when they're behaving in an indirectly hostile way, they will deny responsibility and turn it around on you instead. در اغلب مواقع مشخص نیستش که علت بدقلقی اونها چیه. نه انگیزشون مشخصه و نه اهدافشون. اگر که شما با آدم‌هایی که به طور غیر مستقیم دارن بدقلقی میکنن رو در رو بشین، معمولاً هیچ مسئولیتی حاضر نیستن بپذیرن، قبول نمیکنن که دارن بدقلقی میکنن و بعد اصلا ممکنه کلاً داستان رو به یه شکلی تغییر بدن که مسئولیتش بیفته گردن شما. If you do have to interact with these people on a regular basis, tolerating their passive aggression will only encourage the negative behavior to continue and intensify. اگر که شما مجبورین با آدم‌های بدقلق این مدلی رفتار بکنید، تحمل کردن رفتار تهاجمی منفعلشون تنها باعث تشویق و تشدید اون رفتار منفی میشه. و to intensify, it will intensify یعنی باعث تشدیدش میشه. The answer is to be prepared for a difficult encounter, knowing it will take a special effort to hold on to your own sense of self, stay calm to get some straight answers and clarify what's going on. میگه اگر که با اینجور آدم ها به طور مداوم در ارتباط هستین، مهمترین راهش اینه که همیشه آماده باشین، آماده کنین خودتون رو برای یک رویارویی دشوار و همیشه به خاطر داشته باشید که تلاش ویژه‌ای لازمه در چنین مواقعی که شما بتونید جایگاه خودتون رو فراموش نکنید، آروم باشید، بتونید پاسخ مشخصی از طرف بگیرید و روشن بکنید که چه اتفاقی داره میفته. To clarify what's going on. Remaining calm and composed in the face of unreasonableness will help you figure out exactly what you're dealing with. You can then plan a way forward. حفظ آرامش در برخورد با آدم‌های غیر منطقی به شما کمک میکنه که دقیقاً بدونید که با چه شرایطی روبرو هستید و به شما کمک میکنه که قدم بعدیتون رو برنامه ریزی بکنید. Rather than try to change their attitude and behavior, focus on how well you can manage your own. Let yourself, not the other person, be the one who sets the tone of the relationship. به جای اینکه تلاش بکنید رفتار طرف مقابل رو تغییر بدید، روی این تمرکز بکنید که چطور میتونید رفتار خودتون رو مدیریت بکنید. تلاش بکنید که شما اون آدمه باشید که لحن این رو در روی رو تعیین میکنه و اینکه رابطه چطور باید پیش بره. خب اینجا توی این فصل، چون میگم فصل عملیه، 3-4 تا مثال میزنه ولی من دیگه وارد همه مثالهاش نمیشم. یه راست میرم سراغ نوجوان بدقلق
بقیه‌شو میذارم برای کسایی که اگه میخوان خود کتاب رو بخونن، که میدونم به فارسی هم ترجمه شده. البته من نخوندم به ترجمه‌شو و نمیدونم چقدر خوبه، ولی میتونن برن ترجمه‌شو بخونن اگر مثال‌های بیشتری میخواستن. خب، difficult teenager، نوجوان بدقلق. Jenny and Paul's daughter Sophie is 14. دختر جنی و پول 14 سال داره. She has recently become very difficult. او اخیراً خیلی بدقلق شده. She shuts herself away in her bedroom and doesn't answer when she's called. میره تو اتاقش در رو میبنده و وقتی صداش میکنن جواب نمیده. She either forgets to do jobs like vacuum or wash up or does them badly. معمولاً یا فراموش میکنه وقتی یه کار تو خونه بهش میدن، مثلا جارو کشیدن یا شستن ظرف‌ها، یا اینکه خیلی بد انجامش میده. Sophie often comes home later than she agreed to. She says the bus didn't turn up or she left something at a friend's and had to return to collect it. صوفی معمولاً دیرتر از اون چیزی که مجازه برمیگرده خونه. یا میگه اتوبوس دیر رسید، یا اینکه یه چیزی خونه دوستش جا گذاشته بود بعد برمیگشت اونو برمیداشت. Sophie doesn't answer her phone when Jenny or Paul call her to find out where she is. وقتی که جنی و پول تماس میگیرن صوفی که ببینن کجاست، صوفی تلفنشو جواب نمیده. Jenny and Paul nag, threaten and repeat themselves, but Sophie doesn't pay much attention to anything they say. جنی و پول پدر مادر هی غر میزنن، تهدید میکنن، هی تکرار میکنن مسائلشونو، اما صوفی بهشون هیچ توجهی نمیکنه. خب این مشکلیه که مثالیه که داره میزنه به عنوان رفتار یه نوجوان بدقلق. The difficulty، مشکل. The difficulty for Jenny and Paul is getting Sophie to communicate and cooperate. Because they don't know how to negotiate and compromise, many teenagers become experts at this kind of hostile passive-aggressive behavior. مشکل جنی و پول اینه که نمیتونن دخترشون صوفی رو وادار به این بکنن که باهاشون همکاری بکنه و باهاشون ارتباط برقرار بکنه. چون نمیدونن که چطوری باید مذاکره و مصالحه بکنن، بسیاری از اون نوجوانها یاد میگیرن که رفتار تهاجمی منفعل از خودشون نشون بدن. They use passive resistance to gain control and get back at you. اونها از یک جور مقاومت پنهان یا منفعل استفاده میکنن تا اینکه بتونن کنترل اوضاع رو در دست بگیرن و شما رو سر جاتون بشونن. They don't want to do what their mom and dad say, so they pretend not to have heard you. They forget what you said, or they say, you never told me that. They invent elaborate excuses for why they did or didn't do something. اونا نمیخوان که اون کاری که پدر مادر میگن انجام بدن. واسه همین ادای این رو در میارن که صدای شما رو نشنیدن، یا اینکه فراموش کردن کاری که بهشون گفتین انجام بدن، یا اینکه میگن تو که اصلا هیچ وقت نگفتی من باید این کار رو بکنم، و بهانه‌های بسیار جالب و پیچیده‌ای از خودشون درست میکنن که بگن چرا یه کاری رو انجام دادن یا کاری رو انجام ندادن، بهونه میارن. Is it you؟ آیا اشکال از شماست؟ Yes. بله، اشکال از شماست. When your child makes the change from childhood to adulthood, you also have to make some changes in the way you communicate as a parent. وقتی که فرزند شما از کودکی وارد بزرگسالی میشه، شما هم موظفید که یه سری تغییرات در خودتون ایجاد بدید. تغییراتی که برای ارتباط برقرار کردن با فرزندتون باید ایجاد بکنید. اگه قبلا مثل بچه باش برخورد میکردید، دیگه نمیتونید اونجوری برخورد بکنید. Your teenager has got to a stage where they have their own opinions and preferences,
but either don't know how to negotiate and compromise or have been shot down when they do. نوجوان شما به یک مرحله رسیده که دیگه نظرات و ترجیحات خودش رو داره، ولی یا بلد نیست چجوری مذاکره و مصالحه بکنه، یا اینکه وقتی شروع میکنه مذاکره کردن شما جلوشو میگیرید، در گفتگو رو میبندید. You must both learn to negotiate and compromise. You must help your teenager shift from a position of passive-aggressive resistance to one of open discussion and mutual agreements. شما باید یاد بگیرید که مذاکره و مصالحه بکنید و شما باید به نوجوانتون کمک بکنید که از موقعیت رفتار تهاجمی منفعل و مقاومت کردن تغییر پیدا بکنه رفتارش و خودش رو به مذاکره و توافق دو جانبه عادت بده. Your aim، هدف شما. To negotiate and compromise. To follow through with solutions and consequences if your teenager doesn't cooperate. هدف To negotiate and compromise یعنی تا که مذاکره و مصالحه بکنید و راه حل‌هایی رو که پیشنهاد می‌کنید پیگیرش باشید و اگر نوجوانتون باهاتون راه نیومد عواقبی رو که براش در نظر گرفتید حتما انجام بدید. What to do and say. Number 1. Be prepared. Identify potential solutions and consequences. چی بگین و چی کار بکنین. 1. Be prepared. آماده باشین. راه حل‌های بالقوه رو بشناسید و عواقب رو هم قبلش بررسی بکنید. If you're currently struggling to deal with a difficult teenager and there's something you want them to do, start by asking yourself, what do I want and not want? What am I prepared to compromise on and how far will I negotiate? What are my limits? What will the solution, way forward and consequences be if he or she refuses to cooperate? اگر که در حال حاضر یک نوجوان بدقلق دارید که باید باش برخورد بکنید و میخواید که یه تغییری در رفتارش بده، یه کاری رو بکنه که قبلا نمی کرده، باید در ابتدا از خودتون این سوالها رو بپرسید. چه چیزهایی هست که میخوام و چه چیزهایی نمیخوام؟ آمادگی دارم که در چه چیزهایی عقب نشینی بکنم و کوتاه بیام و تا کجا حاضرم مذاکره بکنم؟ مرزهام کجاست؟ راه حل‌های ممکن و پیش رو و عواقبی که در صورت همکاری نکردنش براش در نظر گرفتم چی است؟ خب, for example, before the parents asked Sophie to vacuum the house, Jenny decided what the solution and consequences would be if Sophie didn't comply. خب, برمیگردیم به مثالی که زده بود. جنی مادر صوفی قبل از اینکه بره راجع به اینکه باید این بچه خونه رو جارو می‌کرده صحبت بکنه، به این فکر میکنه که چه راه حل‌هایی قراره ارائه بده و چه عواقبی قراره در نظر بگیره برای بچه‌ش. Remember, it's important to think in terms of solutions and consequences, not threats or punishments. And instead of thinking in terms of punishments, it's far better to think in terms of logical consequences. Consequences are the natural result of the other person's actions or inaction. به یاد بسپارید که مهمه که به جای اینکه به تهدید و تنبیه فکر بکنید، به راه حل و عواقب بهتر فکر بکنید. به جای اینکه به تنبیه فکر بکنید، به این فکر بکنید که عواقب منطقی رفتار بچه‌تون چی میتونه باشه. به دلیل اینکه عواقب یک رفتاری نتیجه خیلی طبیعی رفتار یا عدم همکاری آدم‌ها میتونه باشه. خب, number 2. Say what you want and what you don't want. شماره 2. اون چیزی که میخواید و نمیخواید رو بگید.
Be specific, keep it short and concise. دقیق بگید، کوتاه باشه و خلاصه. Number 3. Listen and acknowledge or clarify the reply. گوش بدید، تایید بکنید که شنیدید و پاسخ رو واضح اعلام بکنید. Number 4. Negotiate and compromise. شماره 4 که بارها بهش تکرار برگشتیم. مذاکره کنید و مصالحه کنید. In this case, Jenny simply asked Sophie when would be a good time for Sophie to vacuum. Asking what works for the other person shows that you're not just making demands, that you're prepared to be flexible and that they have a choice. خب چون من خلاصش کردم به اینجاش نپرداختم که جنی این دفعه صوفی رو صدا میکنه، بهش میگه که باید خونه رو جارو بزنی، چه ساعتی برات مناسبه یا چه روزی برات مناسبه. واسه همین این مثال رو داره ادامه میده اینجا. Negotiate and compromise. میگه تا جایی که مهمه به دنبال راه حل باشید. مثلا اینجا جنی از صوفی میپرسه که چه زمانی برای جارو کردن خونه توسط تو مناسبه. وقتی که از آدم مقابل میپرسید که راه حل بده، این به این معنیه که شما فقط تقاضا پشت تقاضا ندارید ازش. آماده این هستید که انعطاف نشون بدید و آنها حق انتخاب دارند. Sophie's reply to Jenny's question was tomorrow. Instead of insisting that Sophie comply and do the vacuuming today, Jenny compromised and negotiated. She said, okay, tomorrow is fine with me, but I'd like it done in the morning. How does that sound? Sophie در جواب جنی که ازش میپرسه که خب چه روزی برای تو مناسبه برای اینکه خونه رو جارو بکشی، میگه فردا. به جای اینکه صوفی پافشاری بکنه که نه امروز باید جارو بکنی، میپذیره که فردا این اتفاق بیفته. اینجا جنی مذاکره و مصالحه کرد، عقب کشید یه ذره و گفت اوکی باشه، فردا برای من خوبه، اما میخوام که صبح انجام بشه. برای تو چطوره؟ فکر میکنی صبح میتونی انجامش بدی؟ Be reasonable about the time frame and give them choices so that they feel they have some control over what they do or don't want. درباره اون بازه زمانی که به بچه‌تون یا نوجوانتون میدین یه ذره منطقی باشین و بهش انتخاب بدین، به این دلیل که اون احساس بکنه که تا یه حدی کنترل درباره این که چه چیزی میخواد و چه چیزی نمیخواد داره. Often people behave in passive-aggressive way because they don't feel they have any power or say in what does or doesn't happen. معمولاً آدمها در مواقعی که رفتار تهاجمی منفعل دارن، علتش اینه که احساس میکنن هیچ کنترلی بر اوضاع ندارن، هیچ حق انتخابی ندارن. خب گزینه 5. Stand your ground. سر حرفتون وایسید. If you do choose to negotiate or compromise, bend as far as you can, but no further. Know what your limits are and stand your ground. اگر تصمیم میگیرید که مذاکره و مصالحه بکنید، تا جایی که ممکنه راه بیاید، اما بیشتر نه. بدونید که خط قرمزاتون کجاست و سر حرفتون وایسید. It's at this point that you should explain what the solutions and consequences will be if your son or daughter doesn't cooperate. اینجا اون جاییه که اون زمانیه که شما باید راه حل‌ها و عواقب عدم همکاری رو به فرزندتون، دختر یا پسرتون توضیح بدید. Jenny explained that it was fine for Sophie to vacuum next day and she'd be happy to give Sophie a lift to her friend's house at lunchtime. But that if Sophie didn't vacuum, she'd wait until it was done before she gave her a lift. به طور مثال، جنی به صوفی دخترش توضیح داد که مشکلی نداره، میتونه صبر بکنه تا فردا که دخترش خونه رو جارو بکشه،
و اون هم خوشحاله بر این که دخترشو برسونه خونه دوستش. اما تا وقتی که صوفی خونه رو جارو نزنه مامانش نمیرسونتش به خونه دوستش. یعنی چی؟ یعنی که به جای اینکه تهدید بکنه میگه تو این کارو میکنی، من در قبالش یه کار برای تو میکنم. If your teenager argues, you don't need to defend yourself, argue or back down. Instead, calmly respond in a way that both acknowledges you have listened and confirms you are standing firm. اگر که نوجوانتون بحث کرد، لازم نیست شما از خودتون دفاع بکنین یا بحث بکنین در مقابل. به جاش با آرامش به شکلی پاسخ بدید که احساس کنه که شما موضعش رو متوجه شدید و نشون بده که سر حرفتون هستین، سر موضعتون هستین. مثلا, for example, you may think I'm being unfair, acknowledging what Sophie said, but I still want you to vacuum this weekend. Once you've done it, I'm happy to give you a lift, sticking to what she wants. Don't get drawn into an argument. Acknowledge their points and feelings and move on. مثال: این دیالوگ بین صوفی مادر و جنی دختره. ببخشید، جنی مادر، صوفی دختر، که داره میگه که تو فکر میکنی که من مادر سختگیریم، رفتارم ناعادلانه است. این یعنی چی؟ یعنی که شما در واقع صحه میذارین به احساس فرزندتون. But I still want you to vacuum this weekend. اما هنوز لازمه که تو این آخر هفته خونه رو جارو کنی. وقتی که این کارو بکنی من شما رو میرسونم خونه دوستت. یعنی چی؟ یعنی که کماکان روی موضعتون وایسادید. Do not get drawn into an argument. وارد یه بحث نشید با نوجوانتون. Keep consequences relevant. Don't say, if you don't come home on time, I'm taking your laptop away. Do say, if you don't come home on time, I will need to phone your friends to find out where you are. عواقبی که در نظر میگیرید برای فرزندتون مرتبط با همون کاری بشه که داری میکنین. مثلا نگین اگر سر موقع برنگردی خونه لپتاپ تو ازت میگیرم. بهش بگین اگه سر موقع برنگردی خونه زنگ میزنم به دوستات ببینم کجا بودی. یا And don't say, if you don't do your homework again, you'll lose your phone for 3 days. Do say, if you don't do your homework, I'll need to make an appointment to see your teacher to discuss what we can do. میگه اگر که هیچ وقت به بچه‌تون نگین اگه مشقاتو ننویسی 3 روز تلفنتو ازت میگیرم. بهش به جاش بگین اگر مشقاتو ننویسی لازمه که یه قرار بذارم با معلمت صحبت بکنم ببینم چی کار میتونیم راجبش بکنیم. The ability to assert consequences is an effective way of dealing with a passive-aggressive person. توانایی در اعمال عواقب یک شیوه مناسب و مؤثر برای برخورد با افرادیه که رفتار تهاجمی منفعل دارن. Consequences give pause to a difficult person and compel them to shift from obstruction to cooperation. But you must follow through. Otherwise, you lose all control. عواقبی که در نظر میگیرین باعث میشه که فرد بدقلق یک توقفی بکنه و رفتارش رو از سنگ‌اندازی به همکاری و همراهی تغییر بده. اما مهم اینه که شما حتما پای حرفتون وایسین. اگر شما پای حرفتون وای نستین کنترل اوضاع رو از دست میدین. خب این پایان این بخش بود. البته تا اینجا شما میخونم ولی بیشترش رو اگر خواستین میتونین کتابش رو بخرین. میکنم 2 فصل 2 بخش دیگه مونده تا این کتاب تموم شه. تا اینجای کار 145 صفحه خوندین. مراقب خودتون باشین. ببخشید که بیشتر از 20 دقیقه شد. فعلا خداحافظ.